آقای خمینی اونجا گفت که بله صدام دیوانه است، چند تا سنگ زده و برمیگرده و میره، در حالی که اینطوری نبود. صدام خب مجنونی بود، اما در عین حال زرنگ هم بود، خیلی شیطان هم بود و خیلی بی‌رحم هم بود. لذا جنگ صورت پذیرفت. از این طرف ایران هم 8 سال 9 سال که بعدش وزیر دفاع انگلیس گفت که این جنگ بله از هر دو طرف می‌جنگیدن به فایده ما بود، ما هم اسلحه به ایران می‌فروختیم هم اسلحه به عراق می‌فروختیم، اینا بین خود همدیگر را می‌زدن، دو دشمن ما بین همدیگر مصروف بودن. همطور اسرائیل هم اسلحه به عراق می‌فروخت هم اسلحه به ایران می‌فروخت، آمریکا اسلحه به عراق می‌فروخت اسلحه به ایران می‌فروخت. بله لذا آخر کار اینها، من فکر میکنم آقای خمینی به این فکر بود که من عراق را بگیرم، یا ابر قدرت میشد دیگه اون وقت اگر عراق را میگیره. و از طرف دیگر این علمای روحانی که در ایران بودند مثل آقای خمینی، پسرش سید احمد خمینی، اینها اکثرا در عراق قبلا بودند، در نجف بودند و اینا هم چشمی خیلی شدید داشتن با علمای نجف اشرف، با آقای خویی و بقیه، و در نفس خود از اونها احساس حقارت داشتن و احساس حسادت داشتن. اینا میگفتن ما به عنوان فاتح وارد نجف بشویم، دیگر اونها هم بله اونها را دوباره انتقام اون زمانهای خود را میگیریم. اون زمانی که ما در نجف بودیم حوزه اونها بزرگتر، شهریه اونها از ما بزرگتر، رفت و آمد بزرگتر بود و ما اونجا تحقیر میشدیم. لذا این هم در نظر اونها بود، تحقیر علمای حوزه علمی نجف اشرف، که ما عراق را فتح بکنیم. اما این خیال باطلی بود. خب ابرقدرت‌ها هیچ وقت اجازه نمیدادند که ایران تبدیل به یک ابرقدرت منطقه‌ای بشود، عراق را هم بگیرد. اون وقت بزرگترین کشور خاورمیانه، یک کشور خیلی غول پیکر، چون در خاورمیانه در خلیج 2 تا کشور بزرگ است، نفوسش از همه بیشتره و قدرت نیروی انسانیش از همه بیشتره، یکی عراق یکی ایران. عربستان سعودی نفوسش کمه و نیروی انسانیش هم انسان‌های بی‌بخاری هستند، تنبلی هستند. در بین عرب‌ها عراقی‌ها خیلی با استعداد، خیلی زحمتکش و در عین حال خیلی مردم شجاع هستند، خیلی کلشون داغه و خیلی میهن پرست، خیلی قوم پرست و خیلی خب این اگر این ایران و عراق یکی میشد، یک کشور هم اجدید اثر آقای خمینی، خب یک ابرقدرت عظیمی میشد دیگر. اون وقت نه عربستان سعودی نه کویت اینا که چیزی نبودن، در مقابل اینا کاری نمیتونستن. لذا ابرقدرت‌ها هیچ وقت اجازه نمیدادن. ایران الکی اصرار داشت که ما جنگ تا پیروزی ما میخوایم فلسطین رو بگیریم. خلاصه این یک حرف خیلی ساده ای بود و شاید بعضی‌ها میگویند که منظور آقای خمینی و طرفداران حکومت ایران این بود که اینا استفاده سیاسی میبردن از جنگ، به خاطر اینکه تا وقتی که جنگ بود با اونها کسی انتقاد از سیاست‌های اینا نمیکرد و این حرف خیلی وجیه